This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 118. 1. اونا قبلا من رو دیده بودن، مگه نه؟ 2. امروز هوا خیلی سرده، نیست؟ 3. شما دیروز خونه نبودین، بودین؟ 4. ملت از خواب بیدار شده، مگه نه؟ 5. شما هنوز نمیدونین اسم من چیه، میدونین؟ 6. او هنوز نمیدونه من کیم، میدونه؟ 7. حمید یک کمی عصبانی بود، مگه نه؟ 8. تو حقیقت رو به من میگی، نمیگی؟ 9. شما فردا به اداره نمیرین، میرین؟ 10. امروز حالش خیلی بهتره، مگه نه؟ هم نه یا چه سعدی هم شاعر بود و هم نویسنده. متاسفانه من نه زبان روسی میدانم و نه آلمانی. لطفاً یا بیایید تو یا بروید بیرون، دم در نایستید. لطفاً یا بیایین تو یا برین بیرون، دم در وای نستین. چه غذا را بخورید و چه نخورید پول آن را باید بدهید. چه غذا رو بخورین و چه نخورین پولش رو باید بدین.